دوستان سلام، مشغول گفتگوها و تبادل اطلاعات و ارزیابی های دوستان هنرمند خودمون از فضای جشنواره، فیلم هایی که به نمایش در اومده، فعالیت همکاران دیگه و البته در یه همچین فرصت ها و موقعیت های خوبی درباره فعالیت یک هنرمند دوست داشتنی. خانم مینا ساداتی افتخار دادن مهمون من امروز. خیلی خوش اومدید خانم. مرسی، متشکرم. ممنونم که وقت گذاشتین بین همه این بدو ها و گرفتاری ها و کنار ما هستین و مثل همه ازتون نمیپرسم که پس چرا بابک کنارتون نیست. خوب کاری میکنیم، ممنون، لطف دارید. آره، مستقلا با هم گپ میزنیم ولی خب دلمون میخواد که فرصتی پیش بیاد و بابک با دو سه تا کار درخشان و خوبی که تو جشنواره امسال داشته حتما باشه گفتگوی درجه یکم بشینیم و بگیریم. به هر حال با حضور شما یاد ایشون که میافتیم. چی دیدین؟ فیلم دیدین اصلا؟ نه متاسفانه هیچ فیلمی ندیدم و آره فیلم خودمون اولین فیلمی بود که در واقع دیدم. شما با دو تا اثر تو جشنواره هستین که من هنوز یکشو ندیدم، جشن دلتنگی رو بله. ولی سر به زیر آب رو دیدم و لذت بردم از فضای شریفی که فیلم داره، متن داره، بازی ها داره، به ویژه این بار با یه نگاه دیگری انگار به همه اون آدمایی که زیر اون پرچم هستن داریم قصه‌مون رو روایت میکنیم. برای شما تجربه ورود به یک فضای جدیدی از فضای فرهنگی مردم کشورمون، همراه شدن با یک خانواده، یک گروهی از اقلیت در سرزمین ما که اتفاقا انگار با وجودی که از همه اصیل‌ترن، از همه قدیمی‌ترن در این سرزمین و ریشه دارترن، اما ما از همه کمتر هم راجبشون میدونیم، میشنویم، میبینیمشون. یا جامعه زرتشتیان ایران به نظرم خیلی فوق‌العاده‌ان و ما چقدر نسبت بهشون ناآگاه و غافل. از این تجربتون بگین برای خودتون که این فرصت پیدا شد. قبلا هم شما نسبت به این گروه یا این جامعه هیچ توجه و نگاه ویژه‌ای داشتین یا به بهانه این فیلم این اتفاق افتاد؟ به بهانه این فیلم اتفاق افتاد که در واقع با اونها روبرو بشیم. به هر حال توجه ویژه همیشه ماها هنرمندا فکر میکنم همیشه داشتیم، مخصوصا به زرتشتیا، ولی در واقع من فکر میکنم ما سینمایی های شانسی که داریم اینه که به واسطه یه شغلمون اصلا یک جغرافی هایی رو تجربه میکنیم، یک فرهنگ هایی رو داریم تجربه میکنیم و با یه آدم هایی روبرو میشیم که خب این رو به لطف سینما داریم، اینو نمیتونم منکر بشم. و خب آره این فیلمم برای من در واقع برگ برندش برای من همین نقش در واقع زرتشتی بودنش بود. خب تعارف نداریم، داریم برای اولین بار اصلا زرتشتی ها رو بر روی پرده سینما میبینیم و به نظرم تا دیروز اصلا اجازه این قضیه داده نمیشد، به خصوص این که بخوایم بگیم اینها انسانهای شریف، مهربون، درستکار، راستگو، یعنی یه ویژگی هایی رو بخوایم تو فیلم در موردشون بگیم که تا الان اصلا اجازه گفتنش هم نبوده. من فکر میکنم بعد از اتفاقی که در یزد افتاد و گفتن که زرتشتی ها نباید در حوزه سیاسی حالا جایی باشن و اینا، این فیلم در واقع یه جرأتی رو داره نشون میده که بیشتر حالا متوجه آقای باشاهنگره که رفته سراغ این مسئله و من خیلی خوشحال بودم و به نظرم باید از آقای باشاهنگر ممنون باشیم که داره یک وجوهاتی از سینما رو هی برای ما به هر حال در این فیلم باز کرده که تا قبل نبوده. این به نظرم خب خودش نکته مهمیه توی این در فیلم. در توضیحاتشون شنیدم خیلی هم برای این پروسه تلاش کردن، بله، سالا جنگیدن، 5 سال در واقع نذاشتن ایشون این فیلم نامه رو بسازه. راستشو بخوای من خودم که فیلم نامه رو خوندم وقتی که مثلا میخواستم یه ذره بیشتر راجع به چیستا در واقع بگم که شخصیت پردازیشو بیشتر کنیم، این کارو کنیم، اون کارو کنیم و در برای جلو بردن این نقش، دیدم که یه جایی به بعد نمیشه اصلا انگار، یعنی تا همین حدش هم که ما تونستیم زرتشتی ها رو نشون بدیم خیلی مثل اینکه کار بزرگی تونستیم بکنیم، چون تا همین اندازش هم یه ذره به هر حال محل تأمله.
با همه شما، همه بازیگران، به ویژه توی اون سکانس ویژه‌ای که توی منزل شما اتفاق میفته با حضور آقای نعمتی، آقای ارشادی و خانم نصیرپور کنار حوض و تو حیاط و اینا، همه دیالوگ‌های مفصلی دارید که با زبان در واقع زرتشتیان صحبت میکنید. نمیتونم مشخصا، این یک زبان است که فکر میکنم به زبان پهلوی و اوستایی نزدیک تره. نه بله، اگه دقت کنید توی ته لهجه یزدی ها دقیقا یک لهجه زرتشتی پنهانه و خب اونا هم کلمات بله کاملا یک زبانه دیگه و باید برای در واقع من خودم همش احساس میکردم که جا داشت. تازه بیشتر اینها وقتایی که با همن صحبت های زرتشتی بینشون زرد دستیابیش برای شما و گروه بازیگرها سخت نبود؟ نه، ما در واقع معلم یعنی یک لیدری وجود داشت که دیالوگ ها رو برای ما خونده بود، ما بازگوییش میکردیم و چک میکرد که حالا آکسانا اینا همه درست تلفظ بشه. نه، در فضای جشنواره امسال خیلی ها و خیلی از دوستایی که اینجا نشستن از یک جریان متفاوت بازیگری در بین بازیگرای جوان حرف میزنن. انگار بازیگرای جوان آروم آروم دارن دست پیدا میکنن به رازهایی از بازیگری که از یک سطحی عبور کنن، از بازی کردن بگذرن و به یه رئالیتی، به یه واقعیتی دست پیدا کنن در ارائه نقشاشون که تو بعضی کارها که این به چشم میاد ما رو ذوق زده میکنه، ما رو هیجان زده میکنه و در بعضی جاها این با فاصله حسابش رو جدا میکنه از این جریان بازیگری. شما به این موضوع نگاهی داشتین یا توجه شما رو جلب کرده یا مایلین راجبش صحبت کنین در تجربه ای که بین خودتون و دوستا و همکارای جوونتون دارین میبینین؟ خب من خودم که همیشه طرفدار رئالیسم در بازیگری بودم، یعنی همیشه فکر میکردم تو اون لحظه دیگه باید واقعا اینقدر اون خود اون آدمه باشی که دیگه فکر نکنی به این که قراره چه تکنیکی رو استفاده کنی، که من خودم طرفداره یعنی این ایدم. ولی در مورد این چیز جدیدی که در واقع در مورد بازیگری میگین، من فکر میکنم ما همیشه بازیگرهای خیلی خوبی داشتیم، شاید نقشهای بهتری داره نوشته میشه، شاید اصلا داره یه ذره توانایی آدما و حالا هر چیزی که کمک میکنه به اون بازیگر داره بیشتر جدی گرفته میشه. و اینکه میدونید باز ماها هممون تشنه نقش های عجیب غریبیم، ولی واقعا این چیزی که شما دارین میگین معمولا در داوری ها در نظر گرفته نمیشه، یعنی خیلی به رئالیسم توجه ویژه به نظر میسته که یارو اصلا بازی نکرده هنوز نمیشه. یعنی هنوز شما باید حتما نقش معتاد یا نقش یک دیوانه روانی یا یه نقش این شکلی بازی کنی که بگن آها این داره یه کار خاصی میکنه. تو اگر قرار باشه که یک کرکتری و یک شخصیتی رو حس حال روحی تمیزی ازش نشون بدی بدون اینکه بخوای، من فکر میکنم این چیزی که شما داریم میگیم درسته، خیلی هم همه دارن رعایت میکنن ولی خیلی ظاهرا مورد توجه قرار گرفته. آره خیلی محکمه پسند به اصطلاح نیست ولی آره من خیلی طرف دارشم و به نظرم رئالیسم باید در هر شکلی جاری باشه. من خودم طرفدار سینمایی. تجربه کار کردن با آقای باشاهرگر چه تفاوت یا تمایزی با شما با کارگردان بزرگ کم کار نکردید؟ با شاهنگر چه تجربه و تمایزی داشتید؟ آقای باشاهنگر حالا همینجوری هم که به نظر من از ظواهر امر پیداست بسیار انسان صبور، آروم و دقیقی هم تو کارشون و من مطمئنم که این فیلم هر کسی دیگه جز ایشون بود یا میتونست اصلا شروع نشه به کار یا میتونست در وسطای کار بخوابه، چون من واقعا شاهد بودم در طول فیلم برداری، حالا ما لوکیشن های مختلف هم رفتیم دیگه، واقعا با چه مشقتی این کار رو بردن جلو و صبوری کردن که این کار بره جلو. کارهای اینچنینی واقعا نیاز به آدم های اینچنینی داره. به نظر من با کارگردان های جوان خیلی کار کردم و همونجور که شما میگین با کارگردان های به هر حال بزرگی فرصت داشتم که کار کنم.
خیلی ها شاید نتونن کارهای این چنینی رو جمع کنن و خیلی راحت نقد میکنن. من یه بار به یه دوست کارگردان جوونی که داشت یک بزرگ این چنینی رو نقد میکرد گفتم ببین تو فکر نمیکنم بتونی یک سکانس از اون فیلم رو کارگردانی کنی، به خاطر اینکه خیلی دارن کار مهمی میکنن و من خودم طرفدار سینمای اجتماعی و رئال اجتماعی هستم، ولی دلیل نداره که فقط در سینمامون فیلم های این چنینی ساخته بشه. هنوز کلی موضوع، همجور که آقای باشاهنگر الان گفتن، کلی موضوع در این ژانر هست که میتونه ساخته بشه و میتونه تمیز ساخته بشه و میتونه از جنس سینما ساخته بشه، میتونه تلفیلم نباشه، میتونه سینما باشه، میتونه قاب‌های زیبا داشته باشه، میتونه حرفای مهم زده بشه توش. و فکر میکنم این فیلم تو این زمینه فیلم شریفی بود و کارش انجام داده. خوشحالم که حال به هر حال حتماً همینطوره. خیلی متشکرم که برامون وقت گذاشتین و چون قول داده بودم که خیلی وقتتون نگیرم. متشکرم از این اذیتتون نمی‌کنم. مگر اینکه شما دوست داشته باشین نکته‌ای رو بگین درباره فضای عمومی جشنواره، شکل برگزاری. والا هنوز خیلی چون ندیدم نبودم امسال تو جشنواره، نمی‌دونم فضای عمومی چطوره. فکر می‌کنم باید بهتر بشه دیگه، هر سال باید از سال قاعدتاً باید همیشه آره یه قدم به جلو باشیم. خیلی ممنونم، محبت کردیم. خیلی ممنون، امیدوارم که سرحال باشین و بدرخشین و شما هم از این گفتگوی صمیمی. خیلی ممنون، متشکرم. خسته نباشید.